ما اینجا 3 تا مدار دیسی داریم که به هر کدوم یه بار وصل هست. اولی مقاومت دومی سلف 2 میلی هنری، سومی خازن 10 میکروفاراد. برای اینکه جریان عبوری از هر بار رو پیدا کنیم از فرمول مربوطشون استفاده میکنیم که برای اولی جریان عبوری از مقاومت رو میخوایم. جریان عبوری از مقاومت میشه ولتاژ دو سرش تقسیم بر مقدار مقاومت. ولتاژ دو سر مقاومت تقسیم بر مقدار مقاومت میشه جریان عبوری از اون، که در اینجا جریان عبوری میشه 10 ولت تقسیم بر 2 اوم میشه 5 آمپر. برای بار سلفی جریان عبوری میشه ولتاژ دو سر سلف تقسیم بر امپدانس سلفی، یا به عبارت دیگه اندوکتانس. ولتاژ دو سرش تقسیم بر اندوکتانسش میشه جریانش، که در اینجا برای اینکه ما امپدانس سلفی رو به دست بیاریم L در اومگا هست. L مقدارش داده شده، دو رو داری، پی هم عدد ثابته، فرکانس چون DC هست اینجا صفره. صفر در هر عددی صفر میشه، در نتیجه امپدانس سلفی صفر هست. خب برای اینکه جریان عبوری از سلف رو پیدا کنیم 10 ولت تقسیم بر صفر میشه بی‌نهایت آمپر. مثل اینکه شما یک سیم رو وصل کرده باشی به منبع تغذیه و بی‌نهایت جریان از اون عبور خواهد کرد. یعنی فرقی نداره شما یک سلف وصل کنید به یک منبع DC یا یک سیم، جریانش بی‌نهایتی از منبع DC خواهد کشید. برای مدار سوم بار خازنی رو متصل میکنیم به منبع DC. برای اینکه جریانش پیدا کنیم IC برابر با ولتاژ دو سر خازن تقسیم بر امپدانس خازنی یا رکتانس. خب امپدانس خازنی فرمولش این است 1 تقسیم بر C در اومگا. اینجا همچون منبع DC داریم فرکانس صفر هست، 1 تقسیم بر صفر میشه بی نهایت، در واقع IC میشه 10 تقسیم بر بی نهایت میشه 0 آمپر. یعنی در لحظه‌ای که شما متصل میکنید در لحظات اولش جریان رو میکشه، ولی به صورت دائم دیگه جریانی از منبع تغذیه نخواهد کشید، یعنی 0 آمپر. در اینجا ما منابع تغذیه AC رو جایگزین منابع تغذیه DC کردیم و میخوایم رفتار این جایگزینی رو روی جریان هر کدوم از بارها محاسبه کنیم. خب در اینجا منبع تغذیه AC مقدارش داده شده VM مقدار ماکسیموم 10 رادیکال 2 کوسینوس 120 PT. خب برای اینکه مقدار جریان افکت رو به دست بیاریم V افکت تقسیم بر R. خب V افکت داریم VM مقدار ماکسیموم موج تقسیم بر رادیکال 2 به دست میاد 10 ولت. 10 رو جایگزین میکنیم، 2 هم مقدار مقاومت میشه 5 آمپر از منبع تغذیه AC میکشه. برای بار سلفی اندوکتانس 2 میلی هنری یا رکتانس سلفی IE برابر با VE تقسیم بر اندوکتانس سلفی. مقدار ولتاژ 10 ولته. خب اندوکتانس میخوایم به دست بیاریم L اومگا 2 پی اف XL میخوایم 2 میلی هنری ضرب در 2 ثابت پی ثابت شرط هم که فرکانسمونه برای این مدار. XL رو به دست میاریم جایگزین میکنیم 13.2 آمپر از منبع تغذیه میکشه. برای بار خازنی IE برابر با V افکت تقسیم بر کاپاسیتانس یا رکتانس خازنی. خب IE رو میخوایم به دست بیاریم 10 ولت تقسیم بر XC باید پیدا کنیم. XC میشه 1 تقسیم بر C در اومگا 1 تقسیم بر C در اومگا 2 پی اف. فرکانس هم 60 هرتزه. جایگزین میکنیم XC رو به دست میاریم جایگزین میکنیم 3.7 میلی آمپر از مدار AC مون میگذره. خب تفاوتش اینجا چیه؟ جایگزین کردن این با منبع تغذیه DC. اینجا میبینیم که مقدار جریان مقاومت هیچ تغییر نکرده، یعنی با افزایش فرکانس مقدار جریان مقاومت هیچ تغییر نکرده، یعنی فرکانس نتونسته که
روی مقاومت در نتیجه روی جریان اثر بذارن. اما همونطور که میبینید روی سلف و خازن تأثیر گذاشته. اینجا مقدار جریان اینجا بی‌نهایت بوده، اینجا 0 آمپر، اینجا شده 13.2 آمپر، اینجا هم 3.7 میلی آمپر. خب میبینی اینجا با افزایش فرکانس اینجا XL صفر بوده، اینجا افزایش پیدا کرده، در نتیجه جریان کاهش پیدا کرد از بی‌نهایت به 13.2 آمپر. برای بار خازنی اینجا XC بی‌نهایت بوده، یعنی به صورت مدارباز بوده، در اینجا با افزایش فرکانس از بی‌نهایت کاهش پیدا کرده به یک مقداری. خب چون اینجا مدار باز بوده تا حالت دیسی 0 آمپر میکشید، یعنی جریانی نمیتونست عبور کنه. اما اینجا که اندوکتانس اومده پایین جریان به 3.7 میلی آمپر رسیده. پس در اینجا متوجه میشیم که فرکانس روی کاپاسیتانس و اندوکتانس تاثیر خواهد گذاشت.